دل ما را ز آتش آفریدند، روان و پاک و بیغش آفریدند. تن ما را برای خاطر عشق در این عالم جفاکش آفریدند. عشقی که استاد لایق را محبت میداد، احساس میداد، گاه عذاب میداد، عشق وطن بود. عشقی که همیشه با غرور و با محبت و با احساس بلند وطنداری شاعر را تکان میداد. عشق وطنداری و وطنخواهی و وطن پرستی استاد لایق بود. گر نباشیم به فرمان وطن نامردی است، هم نبودن همگی آن وطن نامردی است. هم نبودن همگی آن وطن نامردی است. جرم سخت است اگر قاتل کس گردد کس، در وطن کشتن مهمان وطن نامردی است. اشاره به حادثه های سیبستان دنغره. سنگ از دور به میهن زدن این بیشرمی، پست کردن شرف شان وطن نامردی است. پست کردن شرف و شان وطن نامردی است. ای که بر امنیت و صلح وطن خصم استی، رنج دادن به تن و جان وطن نامردی است. رنج دادن به تن و جان وطن نامردی است. هر کجا کس برود عشق وطن همراه است، بر شکستن همه پیمان وطن نامردی است. مادرین میهن این مادر غمخواره ما در دنیا تافتن روز در و خانه وطن نامردی است. وطن را دوست داشتن افتخار بزرگ هر یک تاجیکستان و تاجیکستانی است که امروز ما و شما شاهدیم. زنده باد تاجیکستان، زنده باد استاد لایق.